امروز می‌خوایم در مورد موجودی صحبت کنیم که انگار مستقیم از توی کابوساتون اومده بیرون. ولی این یه داستان ترسناک نیست، واقعیه. توی رودخونه‌های سرد دنیای ما زندگی میکنه. این شکارچی بیشتر توی آبهای اروپای شمالی و آمریکای شمالی کمین کرده. اسمش یه جورایی روش وحشتناک غذا خوردنش رو لمیده. برخلاف بقیه شکارچی‌ها، سلاح اصلیش دهن گرد و وحشتناکشه. دهنش پر از ردیف‌های دندون و یه زبون داره که پوست رو سوراخ میکنه. بدن این موجود کاملا باستانی و اولیه است، یعنی حتی یه دونه استخون هم نداره. قدرت مکشش اونقدر زیاده که طعمش دیگه هیچ راه فراری نداره. حمله‌اش 3 مرحله کشنده داره. قفل میشه، سوراخ میکنه و خون رو میمکه. تنها چیزی هم که ازش به جا میمونه یه زخم گرد و خونینه. ولی فقط روش شکارش ترسناک نیست. بیایم یه نگاهی به قیافش بندازیم. بدنش لیز و بدون پولکه، با چشمایی که پلک ندارن و دندونایی که مثل مته میچرخن. حتی غواصایی که از نزدیک دیدنش میگن نگاهش یه چیزی تو مایه‌های شیطانیه. خب نکته مهم اینه که این هیولا اصلاً یه موجود جدید نیست. قدمتش به بیش از 360 میلیون سال پیش برمیگرده. عملاً یه فسیل زنده است. یه بازمانده واقعی از یه دنیای گم شده. از چند تا انقراض بزرگ جون سالم به در برده و همینطور به شکارش ادامه داده. و اینجاست که وحشت از گذشته‌های دور مستقیم میاد به زمان حال. این شکارچی باستانی ممکنه از اون چیزی که فکر می‌کنید بهتون نزدیکتر باشه، درست زیر سطح آب. برای دیدن شکارچی‌های خوناشام و ترسناکتر، کانال را سابسکرایب کن. قسمت بعدی حتی وحشتناکتر است.